اگر تو را نداشتم، نبود اگر کرامتت، نبود اگر طبابتت. هزار درد داشتم ولی دوا نداشتم. به نام تو خدا صفا به زندگیم داده است، بدون نام تو در این جهان صفا نداشتم. نوای من علی علی، صدای من علی علی، بدون این علی علی خدا خدا نداشتم. سنگ شدم، طلا شدم، شاه شدم، گدا شدم. چه می شدم اگر علی مرتضی نداشتم؟ اگر نبود زادگاه تو قسم به فاطمه، این همه سمت کعبه هم برو بیا نداشتم. من اسم او دوا علی و ذکر او شفا علی. کمیل تو اگر نبود به لب دعا نداشتم. نبودی یا علی اگر حسن نبود و هم حسین، بدون تو مدینه و کرب و بلا نداشتم.